قبل از اینکه برم سراغ اصول معماری نرم افزار، میخوام یه گریز خیلی کوتاه بزنم به تاریخچه الگوها یا پارادایم های برنامه نویسی. چرا مهمن؟ برای اینکه ضمن تحول این پارادایم ها یه سری از این اصول به وجود اومدن و دونستنش کمک میکنه به اینکه هم این روند رشد هیستوریکال رو تاریخی رو ببینیم و هم اینکه بعداً به اون اصول راحت‌تر عجین بشیم. خب اولین زبانی که با کامپیوتر شروع کردیم صحبت کردن یا دستور دادن چی بود؟ اولین زبان ماشین بود. زبان ماشین چه شکلی بود؟ زبان ماشین، من یه سری کد ماشین داشتم 0 و 1، هر کد یک کاری رو مشخص می‌کرد، یه عمل خیلی سطح پایین و ماشین اون کار رو برای من انجام میداد. خب کار کردن با کدها سخت بود، با 0 و 1 مسلماً، و آدم‌ها خیلی زود اومدن یک چیز براش نوشتن که خب به جای هر کد یک کلمه بذاریم که راحت تر به خاطر سپرده بشه و خواناتر بشه و در نتیجه زبان اسمبلی اختراع شد. خب اسمبلی در واقع اولین زبانی بود که میشه گفت حالا به فرمت زبان برنامه نویسی در اومده بود و بهش میگیم زبان نسل دوم. کد ماشین رو بهش میگیم زبان نسل اول. بعد از اسمبلی شروع کرد انقلاب یا چیز به وجود اومدن زبانهای برنامه‌نویسی مختلف. دیگه انواع اقسام زبانهایی که شما اسمش رو شنیدید. فورتران از اولینا بود. فورتران برای کارهای علمی و ساینتیفیک و اینا در اومد و هنوزم خیلی جا استفاده میشه. هنوز خیلی از کدهای مهم، خیلی لایبرری‌های خیلی حیاتی به فورتران نوشته شده و استفاده میشه. سی، نمیدونم، پاسکال و خیلی زبانهای دیگه در اومدن و به همه این مجموعه زبانها میگیم زبانهای نسل سوم. اما از دیدگاه پارادایمی ما میتونیم چند دسته پارادایم زبانهای برنامه نویسی رو تقسیم بندی کنیم. دو تا از مهمتریناش که من اینجا میخوام بهش بپردازم زبانهای امری یا دستوری هن که بهشون میگیم ایمپراتیو. شاید این دسته در واقع اگه کل این تخته رو فضای زبانهای برنامه نویسی در نظر بگیریم، حالا شاید هم خیلی گویا نباشه چون من فقط زوم کردم روی این دوتا، فرض کنید که گستره بزرگتری داریم از پارادایم ها. یه دسته مهمشون زبانهای برنامه نویسی امری یا دستوری هن که خب زبانهای مشهوری که ما میشناسیم خیلی هاشون رو سی، فورتران، اسمبلی و توی این دسته امری یا دستوری ها جای میگیرن. و یه دسته مهم دیگه‌ای که میخوایم بهش بپردازیم زبانهای توصیفی یا دکلراتیو که حالا بهش میرسیم. اول بریم سر زبانهای دستوری. زبانهای دستوری چرا بهشون میگیم دستوری؟ از همین اسمبلی شروع کنیم. چیکار میکنیم؟ یه دستور میدیم، یه دستور دیگه، یه دستور دیگه، یه دستور دیگه. یعنی من اون کاری که میخوام ماشین برام انجام بده رو دستور یا استپ بهش میگم چه شکلی این کار رو انجام بده. بیام یه مثال بزنم، شاید بیرون از فضای کامپیوتر راحت تر باشه درک این. مثلا من یه غذا میخوام، پیتزا میخوام. پیتزا رو موقعی که میام با یک شیوه دستوری پیتزا به دست بیارم چیکار میکنم؟ میرم به کامپیوتر میگم بیا آرد و وردار، آب بزن بهش، همش بزن، ورزش بده، خمیرش کن، خمیر رو صاف کن، بذار ور بیاد، صافش کن، صافش کردی مواد بزن روش، نمیدونم مثلا سس گوجه، پنیر یا هرچی، و بذارش تو فر این مدت، بعد درش بیار، بعد آماده است. این میشه شیوه دستوری یا شیوه امری برای تهیه کردن یه پیتزا. در مقابل شیوه توصیفی چی میگه؟ شیوه توصیفی میگه که خب من به جای اینکه بگم که چطوری این به این چیزا برس، من میگم من چی میخوام. میگم من یک نون پخته نازک میخوام
که روش پنیر پیتزا و سس گوجه و نمیدونم حالا هرچی فلفل دلمه‌ای و گوشت و اینا باشه. من توصیفش میکنم، اینو میخوام و کامپیوتر به من بده. همطوری که فکر کنید ببینید که این در واقع زبانهای توصیفی یه پله مجازی تر شد، یه پله ابسترکت تر شدن از نظر نحوه صحبت کردن با کامپیوتر و خب به همین دلیل به زبانهای توصیفی میگیم زبانهای نسل 4، حالا یه پله در واقع پیشرفت کردن از این نظر. اما زبانهای نسل 3 برگردیم بهشون، زبانهای دستوری خودشون به چند تا بخش تقسیم میشن. همونطور که گفتم زبانهای دستوری هستند. دستوری ها یعنی چی؟ چه المان هایی داریم تو زبانهای دستوری؟ تو زبانهای دستوری میشه گفت 4 تا پارامتر، 4 تا المان مهم اگه بخوام بگم داریم. 1. توالی دستورا، یعنی من یه سری دستور رو به صورت مرتب پشت سر هم می نویسم و کامپیوتر اجرا میکنه و یک خروجی به من میده. 2. انتخاب، یعنی چی؟ یعنی یه جایی من یک سلکشنی میذارم که میگم یا این دستور رو انجام بده یا این یکی رو. یه ایف میذارم. ایف یا سلکشن میشه یکی از المانهای مهم زبانهای دستوری. دیگه چی؟ دیگه تکرار. هر مدل تکراری. من یه سری دستور رو به صورت متوالی اجرا کردم، حالا میخوام تکرارش کنم با یه شرطی که یک ترو فالسی هست، یک درست یا بله یا نه هست. میخوام این تعداد دستورایی که اجرا شدن یه بار، 2 بار، 3 بار، چند بار تکرار بشن. این میشه لوپ، یک حلقه. پس اینم یه المان. و یه المان 4 کنترل، در واقع جامپ یا پرش کنترل اجرای برنامه. من داشتم اینجا حرکت میکردم به ترتیب این دستورات رو انجام میدادم، حالا یه اتفاقی افتاده میخوام جامپ کنم برم یه جای دیگه، که این دستور رو کی برامون، این در واقع پرش رو کی برامون به وجود می آورد؟ گوتو خیلی مهمه. و پس این 4 تا المان اصلی رو اگه بگیم این زبان ها داشتن. 4 تا المان اصلی. توی زبان‌های دستوری یه چیزی که خیلی همون اوایل در واقع متوجه شدن این بود که برای اینکه بتونن پیچیدگی کد رو مدیریت کنن، خب من مثلا توی یه کد میخوام 600 تا عدد با هم دیگه جمع کنم. اگه برای هر جمع بخوام یه سری عملیات تکرار کنم و کد اون رو هی تکرار کنم، این کد خیلی بزرگ میشد. خیلی زود فهمیدن که اگه من بیام یه کارهای تکراری رو زیر برنامهش کنم یا ساب روتینش کنم و اون رو صدا بزنم، حجم کد کم میشه. پس یکی از اولین چیزهایی که به زبانهای دستوری اضافه شد این زیر برنامه یا ساب روتین بود که من بتونم یه سری از همین مجموع این عملیات های نمیدونم توالی و انتخاب و لوپ رو سرهم کنم و بهش بگم یه ساب روتین و حالا هر موقع خواستم یه سری ورودی داره، یه سری خروجی برام تولید میکنه و این ساب روتین رو صدا بزنم، که همه اینا هم اینو داشتن، این قابلیت ساب روتین رو همه داشتن. اما سال 1968 آقای دایجسترا که احتمالاً اسمش رو شنیدید اومد یه مقاله ارائه داد و گفت که دستور گوتو آسیبزاست. آقای دایجسترا یه ریاضیدان هلندی بود. اون موقع هنوز کامپیوتر ساینس یا علم کامپیوتر به این صورتی که الان وجود داره نبود و اکثر کسایی که تو این زمینه کار میکردن فیزیکدان، ریاضیدان یا مهندس بودن. نتیجه حذف دستور گوتو از زبانهای برنامه نویسی و یه سری البته کارهای دیگه شد یه پارادایم دیگه برنامه نویسی که بهش میگیم برنامه نویسی ساختیافته یا استراکچرد. تو ویدیوی بعدی میگم که چیه دقیقاً برنامه نویسی ساختیافته. ولی فعلا
مهمترین زبانهای ساختیافته الگور و سی میتونیم نام ببریم. دستوریایی که ساختیافته نیستند اسمبلی و فورتران مثلا 2 تاشونه، ولی اینا اون اولین نسخه های اسمبلی و فورتران هستن. بعدا اینا هم نزدیک شدن به ساختیافته ها. 2 سال قبل از این مقاله آقای داجسترا تو سال 1966 2 تا دانشمند دیگه به نام دال و نگارد توی یه مرکز تحقیقاتی توی نروژ اومدن یه زبان دیگه ارائه دادن، یه زبان دیگه در واقع پیشنهاد دادن به نام سیمولا 67. سیمولا 67 در واقع اولین زبان شیگرا بود. خود زبان‌های شیگرا یک دسته ای از زیرمجموعه‌ای از زبان‌های ساختیافته محسوب میشن. مهمترین زبان‌های شیگرایی که میشناسیم احتمالاً سی پلاس پلاس، جاوا و خیلی زبان‌های دیگه اینا شیگرا هستن. و اگر من بیام زبان‌های ساختیافته رو شیگراها رو از توش وردارم، یه عده دیگه زبان میمونن که ساختیافته هستن ولی شیگرا نیستن. به اینا میگیم پروسیجرال یا زبان‌های رویه‌ای، یا اگه بهتر شاید بد نباشه بگیم فرایندگرا یا روشمند. ترجمه پروسیجرال رو سی و الگور در واقع پروسیجرال هستن دیگه، زبان‌های ساختیافته‌ای هستن که پروسیجرال هستن. اما زبان‌های آبجکت اورینتد یکی از مهمترین زبان‌ها که خیلی الهام بخش زبان‌های دیگه بود و خیلی الهام بخش پارادایم آبجکت اورینتد یا شیگرا بود، زبان اسمالتاک هست. زبان اسمالتاک برای آموزش در مرحله اول ایجاد شد و بعداً کاربردهای بیزنسی هم پیدا کرد، ولی خیلی همه‌گیر نشد به عنوان یه زبان برنامه‌نویسی برای در واقع کارهای مختلف. ولی بسیار اسمالتاک 80 به خصوص بسیار الهام بخش زبانهای آبجکت اورینتد و شیگرا شد و بسیاری از اصول برنامه‌نویسی شیگرا، پترنایی که استفاده می‌کنیم در واقع ریشه‌شون توی زبان اسمالتاک هست. بریم سر زبانهای توصیفی. زبانهای توصیفی یه زبانی که احتمالاً همتون باش کار کردید SQL. تو SQL من نمیگم چه شکلی برام خط به خط به اون کسی که قراره SQL حالا با دیتابیس حرف میزنیم با SQL، ولی من خط به خط نمیگم چه شکلی کارو برای من انجام بده. من توصیف میکنم خروجی رو که میخوام و به این معنا SQL یک زبان توصیفیه. اما اولین زبان توصیفی که ساخته شد و معرفی شد لیسپ بود. 1958 آقای مکارتی دانشگاه MIT لیسپ رو اختراع کرد که در واقع هست لیست پروسسور برای بیشتر کارهای هوش مصنوعی. و حالا میپردازیم به اینا هم که در واقع چه چیزهایی داره. ولی یه دسته مهم از زبانهای توصیفی زبانهای فانکشنالن که غیر از لیسپ 2 تا از مهمترین زبانهای فانکشنال دیگه هسکل و کلوژر هستن که حالا شاید نمونه هایی از کداشون هم من بعدا نشون بدم. در صورت اینها یه دسته بزرگی هن از زبانهای فانکشنال، خودشون یه بخشی از زبانهای توصیفی میشن و زبانهای توصیفی هم محدود به فانکشنال ها نیستن. چون مهمترینش بوده من اینجا کشیدم و چون من میخواستم بهش بپردازم، وگرنه پارادایم های دیگه ای داریم مثلا زبانهای لاجیکال یا لاجیک اورینتد که اونا هم تو توصیفی ها میشینن و کلا هم تو این فضا پارادایم های زیاد دیگه ای داریم که حالا من نمیخوام واردش بشم. خب پس یه مرور کلی کردیم روی انواع زبان ها و یه چیز جالب، سالا رو نگاه کنید، تقریبا یه موقع همشون از
68 دایجسترا دال و نیگارد 1966 2 سال قبلشه و 8 سال قبلش مکارتی لیسپو پرزنت کرده. تقریبا توی بازه 10 ساله هولوش 1960 اینطوریا همه این پارادایما معرفی شدن.